بررسی بیشتر این خبر همراه میشیم با همکارم اشکان صفایی از حیفا. اشکان، از گزارش رویترز درباره واکنش دشمنان اسرائیل به تنش داخلی این کشور برامون بگو. بله، خب در این زمینه که گروه ها یا حالا جمهوری گروه های مختلف یا جمهوری اسلامی به طور کلی کسانی که خواهان نابودی اسرائیل هستند قصد دارند از اختلافات داخلی اسرائیل استفاده کنند یا حداقل از اون خوشحال هستند، شکی شاید بین ناظران وجود نداشت. اما الان رویترز یک گزارشی در این زمینه منتشر کرده که در اون به نقل از یک دیپلمات جمهوری اسلامی که اسمش رو نبرده گفته که هفته پیش شماری از مقامات ارشد حماس یک جلسه ای رو داشتن با یک فرمانده ارشد نیروی قدس سپاه و دو مقام دیگر جمهوری اسلامی و در اون این موضوع رو بررسی کردن که واکنششون به این رخدادهای داخلی در اسرائیل باید چه باشه. در مورد مکان این گفتگو توضیحی داده نشده، اما گفته شده نشست جلسه 3 ساعت طول کشیده. در پایان اون به این نتیجه رسیدن که خب این تنش‌های داخلی در اسرائیل تا همین الان هم موجب تضعیف این کشور شده و اونها نباید هیچ اظهار نظر مستقیمی در این زمینه بکنن، چرا که اگر اظهار نظر مستقیمی بکنن نتانیاهو میتونه دشمنان خارجی رو متهم بکنه که در واقع عامل اختلافات در اسرائیل هستن و از این موضوع استفاده کنه. بخش دیگه ای از گزارش رویترز به حزب الله اختصاص داره. در این بخش از قول یک منبع لبنانی گفته شده که مقامات رهبران حزب الله هم در واقع در روزهای اخیر جلسه ای داشتند و موضوع تنش‌های داخلی در اسرائیل رو بررسی کردند. برخلاف جمهوری اسلامی و حماس، اونها در واقع قصد دارند که در آینده نزدیک سطح تنش‌ها رو با اسرائیل افزایش بدن و از این موضوع استفاده بکنن. همزمان کانال 11 تلویزیون اسرائیل هم میگه که مقامات دفاعی اسرائیل به مقامات سیاسی هشدار دادند که حسن نصرالله قصد داره با استفاده از این اختلافات داخلی در اسرائیل سطح اقدامات خصمانه خودش علیه این کشور رو افزایش بده. اما اشکان، این تهدیدات چه تأثیری بر آمادگی ارتش اسرائیل داشته؟ خب در هفته های اخیر، در یک دو هفته اخیر، چیزی حدود 11,000-12,000 نفر از نیروهای ذخیره ارتش اسرائیل تهدید کرده بودند که اگر که این در واقع این طرح کاهش اختیارات دستگاه قضایی در مورد دخالت در تصمیمات دولت تصویب بشه، اگر اون وقت ازشون خواسته بشه که به عنوان نیروی ذخیره بیان و در پستی حاضر بشن، خودشون رو معرفی نخواهند کرد. ارتش اسرائیل میگه، در واقع دیشب گفت که این موضوع هنوز تأثیری نداشته بر آمادگی عملیاتی این نیروها، اما به گفته ارتش اسرائیل اگر این تهدیدها عملی بشه و برای مدتی هم بخواد ادامه پیدا بکنه، اون وقت در طول چند هفته بر آمادگی عملیاتی ارتش هم تأثیر خواهد گذاشت و اون رو کاهش خواهد داد. از طرف دیگه باید این رو هم گفت که در واقع رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل هرتزی هلوی دیروز در واقع یک ویدیویی رو منتشر کرد، یک پیام ویدیویی رو منتشر کرد، گفت که در چنین روزهای حساسی نیروهای دفاعی این کشور در واقع باید اتحادشون رو حفظ کنن و همچنان از کشور دفاع بکنن. باید به این موضوع اشاره کرد که در اون بیانیه ارتش گفته شده در تا همین حالان هم بر اتحاد ارتش تأثیر گذاشته این رخدادها. ممنونم از تو اشکان.